کجایی بیشتر یکی گره داره بگه خدای شکر برو آکفشا باش که میایی بر سرده بشو بشی تو جوان ببینید شو امشب رو مو
یکم دیرتر چیز کنیم که ما مرا قشی دسته نوخه تمیز کنم گیره از خانمان دیدم بدیم خطایله اونا کنه بیار بخواه برای از شما یاد نکن پیاله کجا افتاد کمی ستار داختم سکن همه صنایع دستی خیلی خوبه اگه بدن وام شه الان مثل 4 نفر گیرن اتم هست که یک لازم این ترکا یاد نداره بابا ولی میگیره ها ولی ما خدا میدونه آدم 7 سالگی پشت همین کار میشستم خب دهیار اینا نداریم میگم میگیره شهردار تا قضا آمد اینجا و خانومه بود یه همانکار مدل زیاد داره بافتم دم عید تا 7 سین مخواست بارش بافتم سینی بافتم همه کلن سرویس همه چی براش بافتم مگه نداریم کسی تو اطراف انتظام نمیشه؟ نه هیچ دو زمین باید کارمند شده دستش بشه الان ما خود ممکنه مثلا نمیره برن دنبالش جواز کس بگیریم ولی خیلی تبالدی داره جواز که الان دیگه نمیدن همون کارت صنایع دستی کارت صنایع دستی بخاطر وام دیگه بعد او باز وامشون بباسه ما را دیگه بیا اینجور بیا خدا میخواست ما هم بگیر بخواب داره زامنش میمونی نه خودشم زامن نده هنوز زنبیش نفتده حالا اگه شما خودت خواستی یک کاری بکنی و دنبال زامن بودی من زامن میشم فقط به شما
دیگه باز به داداش اینا نگیم. نه اصلا نه اونا خودشو جواز دارن. بده بده بابا او هم خانه خود معنی اساسش همه خانه خود مایه فقط یک دست بیراه بوده یک اتاق داره فقط هم سقفش پشونده ما نمیزه نه مشکل هم بقیش اول این نمیزه نه سقی چهار بده نه بچه خود من پایین پرتو نه کده نه اینجا نه بیشه خودم مغزم نه توی سطله اون دو خود داره باش خانم هرچی میگی دیدم من فکر نمی‌کنم. دست طلا اصلا ما این طرفا نیومدیم تا اولین باره. انشالله فامیله تابستون بیان انشالله بارن تو باق گلاس انشالله. قبلا می آمدن اینجا با التماس اینا رو خریدم الان باید خودت باز با التماس بفروشی بعد پولش هم به چی بدبختی باید بگیری اینجا فقط همین مدل یاد دارن و برو مدل دیگر رو بیشتر ما بودن شبچلگی ولی خب پول رو نمیده اما خالم خودش میفروشه ما باختم ازی بزرگا برست سبت کوی ماشین باشی از اینا بافتم یک شکلاتی بزرگ سبد لباس اینا همه مدل هست وقت حفل خمیده چیندم برست ها نصف خودم و نصف سیری نصف شوهر کمک کردن بافتم بسیار یه پیر مثل اون نقشه. اینجا شما نقشه میدید